خانم خیلی عملوی نه اومده خیلی بنام خیلی بهتر چی خیلی یا معمول به زیستی خوش سیشی گفت اصلا نتیسون با من نیرسی شدم ایلش مخوت گفتم بی قبلش اون خلاصش نگو معمول به زیستی خوش موظف سیش بگو اون معمول به زیستی سیشی گفت دیدوش الان نونم اصلا حالی داره خیلی سخته واقعا برم قد سخت بیستید نه خیلی اصلا میتونه اصلا الان عمه اصلا این حرف باور نیکنه مطمئن بوشت شاید به خاطر بلایل چیز خوب برده باور سر با نه الان من چی میترش کنیم الان اگه احمد دوباره بیا پس هش میریم چه احمد واقعا سختی با در چشکیدیم ولی اومه خموخ حقیقت وش گفتیم اجه خوش در چه واقعا فهمست چه خمو راستگیم نه همه سه زن بذاره و خانم امینی پشت زن زدش بگه با چه زن بگه با احمد و میر ماستیش گفتیم من دیگه پیشنهاد دیگه سخت داشته بیا نه دیگه خوب بگه خانم امینی ما احمد دوش میره به بنان واقعا خصوص کنترل یا سش کده احمد هم بگه درجی رو بی خیلی اعصابش خورد الو سلام خانم امینی الو سلام خانم امینی خوبی؟ حال شما خوبه؟ سلام ببخشید خانم امینی خواستم یه موضوعی رو براتون بگم راستش دیروز احمد به نام رفته اونو آزاد کرده یعنی به اون رضایت داده آزاد شده بعدش اومده بود اینجا برای تشکر دیگه به نام مجبور شد حقیقت رو بهش گفت نمیدونم خب به نام دیگه مجبور شد بهش گفت با خودم مگه بهش نگفتم حضوری خودم باید صحبت میکنم خب حالا دیگه شده به نام منم بهش گفتم نگو ولی دیگه طاقت نیاورد بهش گفت واکنش خیلی خوبی نداشت احمد خیلی به هم ریخت و حتی با ما هم دعوا درگیر شد و رفت ولی دیگه نیومده خواستم از شما خواهش کنم ببینم شما پیگیر نمیشین خیلی ممنون ولی خب بیان احمد اینجا نیست باید بمونیم تا احمد بیان وقتی اومد من خودم باهاتون تماس میگیرم خیلی ممنون خداحافظ بنا حتی خانم امینی هم مخالف بیدیم من گفتم حالا
خوبی؟ یا حالش؟ زندم دار دور نیست جمعه همه؟ بسیار دوستارش چطور بشی؟ نه عمل نمونده چطور حالیزی سلام حالیزی Co się? داخل کار چه نیست بعد داخل گشت Jego mi مسخره بوده اصلا شاد تا درو بردینه یه طرفه که دوی زینو چه بیشاد تا بنا ها واسه خب این احمد یه ما یه حرف رسید زن یه واقعیتی خب این واقعیت چه چه علکی که واقعیت دونه می دو شات حالا سعی زرد شیمه واقعیت نمیشه که واقعیت اصلا حرف نه چه شازه مدرک داره چه احمد سکو اگه مدرک داره که الان مثلا حرف هم ثابت کنی یا نه همه چی موجوده خب خب بعدش هم با خیلی گفتم ممکنه عمل حرف رو باور کنه چش باس خیلی چه کنی بنا اگم این حرفه لا این دروغ نقشه چی داریم هستیم که شما میمونه زندون آزاد شدی بنا ما ده حوصله درسالی چی نه رو بنا این احمد این پیشکش نقشه نیست پس نه بیا بشی دستت بگو بگو حرف بزن بیا بشین بگو حرف خو احمد راستشه بخیر خود به نامم سکو من نه حرفش نکن نه من داستان بجو نگاه من نگم جوی بنا صبر کن من نگم جویشان حقیقت داره حقیقت داره خود چه هم ثابت کنی چه می بفهم احمد سکو آیا مهدک چه می سکو احمد بابا حرف بزن بزن سب کن ببین اصلا مثلا فکر مثلا واقعا دل میخوام مثلا یه جوی مثل بداشتم تو خیال کنی من خشم گوش بگه خب ما اصلا احتمال همه دی بغیر از تو اگه همون اول بفهم مثلا تو دادن جومتنی اصلا سراغ هم نیومد الان خب من نفهمم خب اسراغ مسیسه من وقتنو آن دلون سی خب اسراغ مسیسه اصلا نیخواد دلت بسوزه نیخواد دلت بسوزه نگاه گناه داری بعد گناه چرا داشت عمر من از داداش چیه من همون بهتره اون ليش خلي الهدف ليش كو همیشه بد اخلاق بدونی من دو شاید حالت چه مصیبت چشیمه باشه میخوام دونم درد چه کنم چون به نامم واقعا همین حال روزه داشت یه لحظه آروم بو سکن ولی واقعا یه حقیقت داره به نامم اول باورش نشه ولی شواهد و مدارک ثابت شدن که این حرف خب این شواهد این مدارک این چریگو خب خب من شو به خدا باور کنم ما موقعش نشون خب موقع شاید یا به نامم انده نیفهمه چی پرورشگاه من خب من نگوی من خود نگوی هر واقعا دار ثابت کن خانومی به نام فامیل خانم امینی چیه؟ یه روز ما همیری دیدیم زنگ زد خب که خیام یه مسئله هست خب بعد اومد در موضوع همه تیم سی ما گفت الان شواهد مدارک الان اشکو بفهمو چینه نقشه نیست هیچ نیست اشکو بفهمو شما از شما بخیر بلای سر بیاری یه لحظه صبر اصلا نقشه ایمان خیلی چت کنید من چه سودی به نقشه بهتن به ایمان بگم چه سیو بود مجبور نی با سی رو تو مشغول کن ليش تو تبي سيكي بنا یه لحظه صبر یه کار دارم اگه فکر کنی حرف ما دوه آقا باش بدی خب من نگوی حرفت واقعا امید سیتی خب من نگوی حرفت واقعا دارم من خود نگویم جویتون و قول خود من خود نگوی خود سیم ثابتش که سیم اثباتش تام باور کنم خب این شکی تعدیل من بسو نه تو متطالع من بگم چه خب مدارک چه باتام بگی در حالی که مثلا خود فکر کنی مثلا چه نقشه خود مدارک چه بیا خب مدارک مدارک نشون دادم احمد خب زدن خانم امینی تمام با خانم امینی تمام اصلا گم که سخت مثلا همیشه ملی زنی مخ ده صاف بری همش تقصیر تو سامو
وقتی بوی خوش نمون دقل واسه نمت تقصیر یه لحظه صبر کن توهین هم نکن همراهش میدی اما همه نقشه گوی خود خود نقشه باید میبید تا همراهش مچردی بعدش نقشه باید نبی اون روزی که من بردی زیم او آخه نقشه باید نبی خواهد شد و امروز خوش من چلان دیتنا حرف نزد الو سلام خانم آمینا ببخشید من هر دقیقه دارم مزاحم میشم احمد اینجا اومده الان میتونید بیاید اینجا خیلی ممنون دستتون در ببخشید منم مزاحمتون میشم باشه منتظرتون هسته خدا الانم منتظر بمون تا خانم امینی بیاد خانم امینی چی؟ خانم امینی نه با هم بگه احمد چه کنی؟ الان خانم امینی ها هم قصه توضیح ده خب؟ اصلا نیازی که بزن خیلی دستا باره که آخشون داره ببینم واسه دست بزنه الان خانم امینی ها حتی چه به احمد بگیم بابا یه اتفاق واسه اصلا باورش نکنم نه ضرور بزنم یه زایبو یا بشینید یا بشینید ببین احمد اگه خانم امینی اومد خب لطفا یه خورده اخلاق حفظ که خب یه خورده اتون اصلا خودتون عصبانی نبود قشنگ به حرفش گوش بده احمد به حرفش گوش بده خب کار من فقط به حرف بزنم ما همین چه ببینیم خب ما دقیقاً مغز خود اصلا به نام نه به خود نه یه چیز جوته بگو خب خاطر چی وقت جفته یا خود عقلش بیشتره تری اصلا کار باشم من حرف نزدم فقط گم یه چیزی یه لحظه معده گوشش چی بده ببینم تو خاطر من جای من نری چقدر حالت خرابه حالت این بدید
تو بینم همچین صحنه اینه تجربه خدا وقتی خوددونی خدا نیخوای بگو اینو اخلاق نو سر نو جفته باش لازم ولی یکم آروم‌تر یکم خانمی نمونم سلام ببخشید زایی چند به هم ریخته است همین امیر پیشناسین خب بله میشناسم خب توضیح بخوانم دقیقه بشی اما چقدر از دقیقه دقیقه بشی تو بیا بشی اما بیا بشی بیا بشی دقیقه بیا بشی آه بیا دقیقه بشی تو چقدر بس عصبیه تو بینام اگه بهتون نگفتم به هنوز احمد چیزی نگی من خودم باهاش حرف بزنم شما به من گفتید اصلا چیزی نگی به احمد درسته خانم درسته فرمایید اما خیلی شاهده اصلا اون رو بعد شده شما رفتین یه همه دوباره ما به اتفاق افتاد اصلا همش کابوس دیده خیلی خوش شاهدی هستن شما کار اشتباه کردید واقعا تو تحمل کنم خودم میرفتم باهاش حرف میزنم نه خب از یه طرف او مثلا او تجربه تلخ زنده قبلیمون که امیر سامیه از طرف که به ایشار گفتین که احمد گرو تهران داخل زندان واقعا نتونستم مثلا تحمل داخل اما یه دقیقه نیست ساکت بود تو شما صبر کنید من خودم اصلا نتونستم تحمل کنم اینو و خدیجه هم گفتم اگه ما با عمل چه اتفاقی افتاده محال ممکنه باور بکنه خدیجه هم بود که اصلا فعلا زیه اما خب یه خود درسته من قبول دارم یه خود عدله کردم اما خود بالاخره دیگه حرفی که باد بزنه تا این حقیقت انا با هم که بفهمم انا با بفهمه حالا اشکالی هم نداره ببین اصلا باور نمیکنه اما اصلا باور نمیکنه که اتفاق افتاده درسته ولی یه چیز خوبه که قبل مثلا چند سال قبل دویش وشقی که مثلا بچه واقعی ما نیست حداقل بس من که فراسر هیچ هم نگو دیگه اتفاق خوبی بیده بیشتر سی بهش گفتم الان شما ثابت کنید که آقا یه همه جواب آزمایشه ل او بکت مانه مثلا فاصله مانه قبول شه این همش نشونش بده بیا اینجا آقا بدید اولی برگه اشتشن عکس ناره برگه ببین یه برگه احمد یه برگه مال منه خب اون مال بنا مال خودتون اینه نشونه یه مال شما نیست اگه احمد جواب آزمایش شده خب قشنگ تست بررسی کردیم علامت آره من دو ماه رو پرونده شدم کار بکنم یه علامت نیت انتظامیه خب پلیس ما هم با پلیس همه چی هماهنگ کردیم هیچ اثر از حرف نزنیم درست الان باورش خود سخته خانم امینی بی زحمت برگیری که ما رو که از طرف خانواده احمدی که قبول کردن جواب کلانتری نیستن احمد دستکاری امور انتظامی کلانتری هم خود سیتی آرامش درست این مقاومت هر یعنی برگه رسمی انتظامی است لش کن ببین هیچ چیز باور کن مد احمد همیشه فکر کردم خود چی اتفاق مثلا میفته خب در این که گفتم که اگر هم سیفته بگیم تا حتما این واکنش نشون بدی اما بنام با چه اصلا گفتم در هر چه اتفاق افتاده نه دیگه آخرش اما یه واقعیتی استکا احمد ما الان هیچ توقعی بهتون نداریم خب که فکر مثلا این طوریه
دیگه گذشته هر چی بیده گذشت. الان ما دیگه فهمیدیم که جو داریم تا واقعا خوشحال بیام. با هم دیگه وظیفه الان خودمون دیگه انجام بدیم. یه اتفاقی که افتاد برای دوباره مثل قلب سر زندگی اگه بودت اینو واقعی که انسان خوشحالی خوشبخت راه از برای مراقب بود اینه بود. صبر کن احمد. بنام موقع خوش باهاش نکنده نه صبر برای با تنها بود. برای یکم بهداشت بده ما واقعا نونیم. درست ما اشتباه که نه بازیش اشتباه. آره منم بهتون گفتم شما احمد خودتون به من یه گفتید چیزی خورده- احمد نگید بعد خودتون اومدید یه خورده هم اخلاقش تنده. یعنی از من تندتره یه خورده. بعد واقعا هم سخته درکش میکنم منم نه خواهم این سختیش این طرفه که وقتی که میگن میخواستن خریدن بدون احمد یه چیز خب مثلا سختی پیش بیاد. احمد خیلی ما خب نگیم چون ایمان بعضی موقع شاید به خاطر همینه ولی در کل پسر خوبیه ولی بعضی موقع فریب و حرفل سهام خرده. نه قبل یو به نام یه موقعی خیلی سیبی در حالی چی نقشه بید ولی احمد یعنی بند ثابت شد که بهترین مرد سر زمینه ولی بعدش فهمیستم که همش نقشه بیاد اما او رفتارش خوش قسم که اصلا نقشه نبیره خوش همونطوری بکنن به هر صورتی بی خواست یعنی مبینان و هم جدا بود خب همینه شما بفهمید باش حرف بزنید اول خب بعد باش حرف بزنم بگی شرایطی طوریه خب ببین چه مثلا نباید ناراحت و بگن که اگه در کنار بیسته بود خوشبختی همون رو بس ما فقط کسی این حقیقت به عمله او خب باش حرف بزنید آروم کردن میبره پرس نه کله هر طور شده شما دیگه باید این شرایط رو بپذیرید. آقا بهنام برادرتون الان من به شما طور میگم فقط وظیفه من انجام دادم که حقیقت رو به شما بگم. اگه میتونید حقیقتا نگفتی کوبین که بعد این همه سال شما ایمان رو پیدا کردید. خب الان این 2 ماه اومدن پیدا بزنید من فقط وظیفه خودم رو انجام دادم. دقیقه سال کوبین شما من نمیدونم من میگم این 2 ماه رو پروندهش دارن کار میکنن. حالا شما هر طور راحتی اگه میخواد با برادرتون زندگی چقدر کار بده انجام دادید. گذشته حالا یه بیام بخوام بگم به نام جوی منه. الان خودتون و برادرتون الان زندگیتون بسازید. گذشته رفت. با آینده تو فکر کنید. اگر هم با برنامه نمیتونه راحت باشه با همون خانواده‌تون اگه خوبم باهاتون خوب اونجا زندگی. شما دیگه حقیقت رو باید بپذیرید. واقعا دلم میخواست چه اتفاقی بیفته آخری واقعا سخته درک کنم احمد چقدر سختی چشه فقط به خاطر این چه خون اذیت شد نیست برام خانم امی بفرمایید یه میوه بخوری خانم امی بیا احمد بیا بسرم بیا این باشه حفظه این؟ باشه حفظه یکم بهتر
یعنی الان حاضر چهار تا چیز نام میده بشه. حالا قبول کرده فقط از این نگران نکرد چه بلایی سرش نام من بس من نمیگم حدس میزنم دونستم واقعا مثلا احمد گفتی به تخمه خب بیرو این میمون تخمه به کاسکو اینه میمون موزه ببین ما با خلیجه و خانم امینی حرف زدیم میدونست که این واقعا شرایطی سخت اینا الان که بخیر مثلا این همه چند سال به پی دوی بوتین زندگی کردی خب شاید هم واقعا دقیقا خیلی خب هم سخت به عمل الان میخوام برم یه هوشو بگم با تو وقت نه ما برم باش صحبت خب باشه مثلا بعد دو اصلا هیچ توقعی ما الان ازتون همه نداریم شرایط خب خیلی بهتره هیچ توقعی ما ازتون نداریم تا الان خوبی که چند بعدیان که مثلا بچه واقعیشون نیستی الان راستش بگی که چند چه اتفاقی رسید دوی بوتین واسه میگه چه زمان نیاز شو بگی دارم درست باش صحبت کنم مثلا اصلا ما شو کلا نکلی اتفاق قبل نسیم بگم مثلا تو بیه سرگذشت تو بیت تو مشکل نداره ما هم موقع ببین اصلا ما هیچ بس خاصی نیست که ما بخوایم که این کارو بکنیم یا اون کارو بکنیم که اصلا هیچ چیز خاصی نیست ما اصلا قبل از که مثلا بخوایم اینترنت پیدا بکنیم با خانم صحبت کردیم اول ما گفتیم که اگه مثلا او مثلا وقت اینترنت پیدا کنیم داخل از زندگی خوشبختی بیدی مثلا زندگی خوبی داشتی گفت که اصلا مثلا وحش نگیم که مثلا ما یه اتفاق افتاده حالا مشکلی نیست هم موقع دوست داشتی داری به سر بزنیم به ری اصلا ببینید ما اصلا انتشار میاریم منم بهش گفتم اولویت اول زندگی خطه در کنار بوتین و خوشبختی الان برای پیمانی که بود بیمارستان اینه تو خوشبخت خب این همه سیت کات کمک کردن این همه سیت تتونه بزرگ کردنه بله باسش جبران بکنیم حالا ببینی اگه یه وقت دوست داشتی بیا مثلا یه سری ما بزنی ما هیچ خاصی نداریم الان زندگی ما خیلی همین در کنار که خیلی هم راضی هستیم ما تا چمانی و سیمی رو احتراسی به پیلیچه از اون ببرین داشتیم نظارت باز خوب باش برای تا این برس هستم بود رسون هستم با دوی رسون شما چه اتفاقی افتاد درست ما یه خود زیرش گفتیم چه اتفاقی افتاد اما به نظر شما کار خوبی کردیم هر تو خودتون راحت بودیم ولی به نظر ما گفتم که اگه خون مثلا بهش بگفتم شاید مثلا بهتر بیه تا شما بگفتم نه الان هیچ اشکال نداره دیگه حقیقت رو فهمید هر چه زودتر امروز از فردا خب منم ولی دیگه خانم امینی ببخشید که شما واقعیت چی خانوادشون تو بلایستاش اومده بهشون گفتی؟ بخیر زفان خودش رو کنم چی شد گفتی سی؟ بهشون اتفاق سش گفتم تفاوت کردیم خب منم دیگه از روز خدا آی سلام بابت این همه چند روز چه ولی به شما نه خواهش میکنم زحمت کشیدیم خب شاید اولش یه اتفاق ناخوشایندی ما از دست شما مثلا عصبانی به ناراحت و ما الان دارم فکر کنم خوبه که اتفاق افتاد مثلا ما فهم مثلا چه حرکتی پیش آورد چون هر چه دیرتر ما بفهمیم اسم شاید مثلا نتیجه ما سخت‌تر بشه شاید الان احمد خیلی سختی به ما داشت مطمئن بیریم که اگه از زندان بیرون بیومده یا بنام یه چیمونه کشت چون یه نقشش هم خوشم گفت بعدش الانم شاید خیلی بهتر بود دست در نکنه خیلی ممنون ببخشید خیلی من خدا خوش اومدید
بهنام صح میخواه بزنیش. نه خاموش فکر کنه. بلش که بهنام این ما همسایه. کنه باش کنه. شما میدان. بکره خانم امینی. ما هم یه چیزی بار دیدیمش. اشکال نداره این ما همسایه. همیشه همینطوره. یعنی کو طرفی خانم امینی؟ حالا خود سنجی رو؟ ها؟ آره. بهنام اذیتش نکن. بلش کن. چرا نمیام؟ بفهم خانم امینی ببخشید. نه اشکال نداره اصلا این مصاحبه آزاری نمیرسونه. چون این مال همسایه بهش میگیم ما همسایه وقتی آزاری نمیرسونه نه روز خونی که تو سلام هست. بهنام کاری به ما نداشتم. بریم من خودم میرم. ها بعد دقیقش تا برای خرید.